سلام و درود خدمت همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 65مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. این خیلی مهمه. هفته گذشته پر بود از اخبار، اونم چه خبرهایی. در برنامه این هفته ابتدا موضوع مذاکرات اتمی در مسقط رسیدگی میشه، بعد از اونجا به روسیه میریم تا بفهمیم اصلا این انرژی صلح‌آمیز چه ارمغانی برای ما به ثمر میاره. بعد از توسعه کشور در زمینه‌های مختلف مطلع میشیم. همانطور که بیشتر گفته شد ابتدا میریم به سراغ مذاکرات صلح‌آمیز پرونده صلح‌آمیز هسته‌ای ایران در مسقط. اما وزیر خارجه کشورمون قبل از ورود به مذاکرات ضمن تأکید دوباره بر بی‌نتیجه بودن فشار و تحریم بر ایران. خیلی جالبه، هر وقت میگی این چه وضع اقتصاده، این چه وضع سرویس دهی عمومیه و کلا این چه وضع اداره کشوره، میگن ما در شرایط تحریم هستیم. ولی هر وقت میخوام برن پای میز مذاکره تأکید میکنن که تحریما بی‌نتیجه بوده. اصولا اگر این تحریما بی‌نتیجه بوده و این یه چیز بدیهیه که نیاز به این همه تأکید نداره. انگار اگر هی ذکر این تحریما بی‌نتیجن، این تحریما بی‌نتیجن بفرستن، این تحریما بی‌نتیجه میشن. بگذاریم. بعدش آقای ظریف چی فرمودن؟ محور اصلی گفتگوها رو اینطور توضیح داده بود. در موضوعاتی که هنوز روش اختلاف اساسی وجود داره، یکی برنامه حجم برنامه غنیسازی، نه اصل برنامه غنیسازی، حجم برنامه غنیسازیه، و دوم نحوه برداشتن تحریم ها، بازم نه اصل برداشتن تحریم ها. در مورد اصل برنامه غنیسازی و اصل برداشتن تحریم ها در تهران در توافق ژنو ما توافق کردیم. بله، دقیقاً بحث سرمون حجم برنامه است که مثلا 5% بشه یا 20% بشه، 10,000 سو باشه یا 190,000 سو باشه. و الان 11 ماهی که از اون توافقنامه که قرار بود 6 ماه بعد قطعی بشه ولی نشد، بهش تمدید شد، گذشته، ولی شما هنوز دارین همینو میگین. ما از ابتدا گفتیم که برنامه هسته‌ای ما هیچگاه هدف نظامی نداشته و هدف نظامی نخواهد داشت. اونها هم از ابتدا هیچگاه این ادعای شما رو باور نکردن، چون شما از ابتدا هیچگاه با اونا رو راست نبودین و هیچگاه راجع به مراکز صلح‌آمیز هسته‌ایتون اطلاع رسانی درستی نکردین و همیشه اونا خودشون از فعالیت‌های هسته‌ای صلح‌آمیز شما سر درآوردن. چون ایران قبول داره که به سمت سلاح نرود و این رو کاملا روشن بیان کرده و بالاترین مسئله فتوای رهبری است، اینو 5+1 باید بهش توجه جدی بکنه. فتوای رهبری بالاتر از هر گونه قانون گذاری است و این برای همه دولت‌ها مطاع هست. خب اینو که 5+1 اصلا بهش توجهی ندارد، چون تجربیات تاریخی نشون داده که رهبری و اصولا مردان خدا به اقتضاء قضا و موقعیت این فتوا رو تغییر دادن، به عبارتی حکمشون رو عوض کردن. مثلا همین رهبری قبلی، آقای بزرگ قبلی، فتوا صادر فرموده بودن که موسیقی حرام است، اما بعد از این مدت فتوا دادن که موسیقی حرام نیست. یا فتوا داده بودن که شطرنج حرام است، اما بعد از این مدت فتوا صادر فرمودن که شطرنج حلال است. اگر به تاریخ هم مراجعه بکنیم از این نمونه‌ها زیاد می‌بینیم. مثلا فتوا صادر شده بود که قند حرام است، بعداً فتوا صادر شد که حلال است. یا فتوا صادر شده بود که رادیو حرام است، بعداً فتوا داده شده بود که حلال است. یا دوش حمام حرام است، یعنی حمام کردن زیر دوش آب حرام بود و بعداً فتوا صادر شد که حلال است. حالا شما میخواهید بگویید که بمب هسته‌ای که الان حرام است بعداً حلال نمیشود؟ خب ظاهراً 5+1 تاریخ رو بهتر از ما مطالعه کردن و این فتوا رو به هیچ چیزی حساب نکردن و به جاش به مذاکرات ادامه دادن. دومین روز مذاکرات سه‌جانبه وزیران امور خارجه ایران و آمریکا به همراه اشتون به عنوان هماهنگ کننده 5+1 در گفتگوهای هسته‌ای پایان یافت. این گفتگوها پیش از ظهر امروز در هتل بستان مسقط پایتخت عمان آغاز شده بود. هرچند خبری از درون مذاکرات منتشر نشده، اما گفته میشه محور اصلی گفتگوها اختلافات بر سر موارد عمده از جمله حجم غنیسازی اورانیوم و چگونگی رفع تحریم ها بوده که این موضوع مذاکرات در 11 ماه گذشته بوده و اصولا اگر آقای بزرگ دفعه پیش 2 روز قبل از پایان مهلت مذاکرات اظهارات حکیمانه نمی‌فرمودن، الان 3 ماه بود که مذاکرات به نتیجه رسیده بود. اما حالا بعد از 11 ماه که راجع به همین موضوعات در حال مذاکره هستیم، پیشرفتی هم حاصل شده؟ بعد از ساعت‌ها بحث ما هنوز در موقعیتی نیستیم که بتونیم بگیم حتی پیشرفت کردیم و البته در موقعیتی هم نیستیم که بگیم پسرفتی داشتیم. این همه رفتین اومدین ژنو، وین، نیویورک، بغداد، استانبول، آلماتی، مسقط،
هنوز در موقعیتی نیستین که بتونین بگین پیشرفتی حاصل شده؟ کماکان امیدوار هستیم که تا 24 نوامبر یا 3 آذر یک توافق بتونه صورت بگیره، حتی در کلیت خودش یا حداقل در کلان خودش. بعد از این همه بروبیا و صحبت و مذاکره که دائما هم در حال پیشرفت بوده، تازه امیدواریم یک توافق بتونه صورت بگیره، اونم در کلان خودش، یعنی نه در جزئیات. همه طرف‌ها جدی هستن در این قضیه؟ نه، ما فکر کردیم همه طرف‌ها برای شوخی و سرگرمی دور هم جمع میشن و ما تصمیم داریم که هر چقدر که لازم باشه مذاکرات رو ادامه بدیم تا تاریخ 3 آذر. دستتون درد نکنه واقعا. بعد تا 3 آذر به نتیجه میرسین؟ این که ما تا 24 نوامبر یا 3 آذر بتونیم به نتیجه برسیم واقعا کار دشواری هست. فرصت واقعا کم هست. ولی ناامید نیستیم. واقعا اون امید تو صلوات ختم کن. اما حالا کلا این چانه زنی بر سر چی هست؟ غربی‌ها چی میگن که شما قبول ندارین؟ ما به دنبال چه حقی هستیم؟ ما به هر حال حق داریم از انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای استفاده بکنیم و حق داریم در زمینه فناوری‌های صلح‌آمیز فعال باشیم، در چارچوب معاهده NPT، در چارچوب نظارت پادمان و آژانس. استفاده از انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای و دستیابی به فناوری‌های صلح‌آمیز. فرض می‌کنیم که این ادعاها درست بشه و با اینکه خیلی سخته ولی باور می‌کنیم. انرژی صلح‌آمیز یعنی مثلا تولید برق دیگه، درسته؟ اتفاقا در همین رابطه و در همین گیرودار مذاکرات مسقط رئیس سازمان انرژی هسته‌ای ایران یعنی آقای دکتر صالحی تشریف برده بودن مسکو. امروز آقای صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی در مسکو به همراه آقای کرینکو مدیرعامل شرکت دولتی روساتم روسیه امضای قراردادی را پشتیبانی کردند که طی آن روسیه با مشارکت ایران 2 نیروگاه هسته‌ای دیگر در بوشهر خواهد ساخت. بله، 2 نیروگاه اتمی دیگه در بوشهر که قراره با همکاری شرکت‌های ایرانی که به طور کاملا تصادفی و اتفاقی اون شرکت‌ها به بچه‌های ولایت مدار سپاه پاسداران تعلق دارن ساخته بشه. حالا از سودی که قراره عاید این شرکت‌های سازنده بشه بگذریم، میرسیم به سودی که قراره عاید مردم ایران بشه از ساخت این نیروگاه. یک نیروگاه 1000 مگاواتی بیش از 10 میلیون بشکه در سال صرفه‌جویی استفاده از سوخت‌های مایع میکنه که خودش قریب 1 میلیارد دلار ارزش داره. یک نیروگاه 1000 مگاواتی یعنی تقریبا یه چیز شبیه همین نیروگاهی که الان در بوشهر داریم، بیش از 10 میلیون بشکه نفت در سال در مصرف صرفه‌جویی میکنه که پولش میشه حدود 1 میلیارد دلار. البته هزینه راه اندازی، نگهداری و استفاده از یک نیروگاه نفتی بسیار ارزانتر از یک نیروگاه اتمیه. پس یک بخشی از اون 1 میلیارد دلار صرفه‌جویی صرف همون هزینه‌های اضافه میشه. اما حالا فرض کنیم که واقعا به قول آقای صالحی به ازای هر یک نیروگاه هسته‌ای ما سالی 1 میلیارد دلار صرفه‌جویی میکنیم. حالا چقدر طول میکشه تا یه دونه از این نیروگاه ساخته بشه؟ 2 نیروگاه جدید پروژه‌های عظیمی هستن، هر کدوم 1050 مگاوات قدرتشون هست، جمعاً میشه 2100 مگاوات. اولین بتون‌ریزی که شروع بشه 8 سال طول میکشه و بعد اون وقت بعد از 2 سال بتون‌ریزی دومی شروع میشه که لذا میشه یه فاصله 10 ساله که ما بتونیم صاحب 2 تا نیروگاه جدید بشیم. تازه اگه همه چیز سر وقت انجام بشه و همه به قولاشون سر وقت عمل کنن که نمیکنن، 10 سال برای ساخت 2 نیروگاه وقت لازمه. یعنی به عبارت دیگه این همه هزینه، از هزینه ساخت تأسیسات اتمی تا هزینه تحقیقات یا همون خرید تکنولوژی از عبدالقدیرخان پاکستانی تا هزینه تحمل تحریم‌های ظالمانه و اینا به کشور تحریم شده که مثلا تا 10 سال دیگه ما 3 تا نیروگاه هسته‌ای داشته باشیم که هر کدوم در خوشبینانه ترین حالت قرار حد اکثر 1 میلیارد دلار پول به خزانه کشور برگردونن. یعنی همه این قیل و قال‌های استفاده از انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای برای سالی 3 میلیارد دلار، اونم 10 سال دیگه. بابک زنجانی 3 ساله که بیشتر از 3 میلیارد دلار پول رو فقط در یک فقره گذاشته جیبش به خاطر همین تحریم‌ها. انسان عاقل دنبال نفعه، دنبال منفعت ملی است. پس یا انسان عاقل نیست یا انسان عاقل دنبال یک چیز دیگه است، نه انرژی صلح‌آمیز. اگر 5 به اضافه 1 برخی از کشورهایی که اظهار نگرانی میکنن هدف اونها خدای ناکرده اینه که
ایران رو از توسعه باز بدارن، دنبال بهانه‌جویی هستن. این رو ما همیشه گفتیم این کار امکان پذیر نیست که ملت ما از مسیر توسعه دست برداره، از حقوق خودش دست برداره. در مورد حقوق ملت که بهتره من چیزی نگم، اما در مورد توسعه بد نیستش که با هم یه سری بزنیم به میزان توسعه ملت ما، خصوصا تو همین 35 سال گذشته تحت مدیریت مدبرانه آقای بزرگ و آقای بزرگ قبلی. جمهوری اسلامی ایران پس از 30 و چند سال از حکومتش نمیتونه دفاع جانانه از تولید خودرو در ایران داشته باشه. نمیتونه دفاع جانانه‌ای امروز از بهره‌وری آب در کشور داشته باشه. ما قله‌هایی در عرصه تولید علمی و آموزشی در کشور داریم که غیر قابل انکاره، ولی در مجموع بهره‌وری نظام آموزشی در شکلی که امروز در کشور هست از مسائل و معضلات ماست. دیپلم بیکار تبدیل میشه به لیسانسی بیکار. ایشون معاون اجرایی رئیس جمهور نظام مقدس بودن ها، نه عامل صهیونیست‌ها یا رسانه‌های معاند نظام. در 11مین دوره برگزاری جایزه ملی کیفیت بیش از 100 سازمان و واحد تولیدی خدماتی مورد ارزیابی قرار گرفتند، اما هیچ کدام موفق به کسب جایزه ملی کیفیت نشدند. هیچ شرکتی حائز شرایط برای دریافت تندیس‌های برنز، نقره و در واقع طلای جایزه ملی کیفیت ایران امسال نبوده. لیاقت گرفتن برنز هم نداشتن. یا به عبارت دیگه بیش از 100 شرکت داخلی تولیدی خدماتی که مورد ارزیابی قرار گرفتند هیچ کدوم با کیفیت نبودن یا همه بی کیفیت بودن. همه این شرکت‌هایی هستن که هر روز دارن به ما مثلا خدمات میدن یا مردم مجبورن از خدماتشون یا همون محصولاتشون استفاده کنن. حالا شما فکر کن که همین شرکت‌ها میخوان در ساخت راکتور هسته‌ای هم مشارکت کنن. خدا رحم کنه واقعا. اما این توسعه در همه جا بی کیفیت نبوده ها. کلاه، بله، همین انواع کلاه وارداتش تو 7 ماهه امسال نسبت به 7 ماه اول پارسال 7 برابر شده و چند تا آمار جالب دیگه. تو همین مدت واردات فرش و کفپوش حدود 6 برابر، مصنوعات چرمی 2.5 برابر، لباس 2 برابر، کفش 2 برابر، ماهی 2 برابر و گندم هم 2 برابر شده. واردات لوازم آرایشی و خودرو هم حدود 80% افزایش داشته. واردات آقا جان، واردات. در واردات توسعه داشتیم، اونم میشه توسعه‌ای. حالا ببینیم کیفیتش چطور بوده. به جیب زدن سودهای آنچنانی با عرضه قطعات تقلبی در بسته‌بندی قطعات اصلی. کارگاهایی دارن که همین توی بازار جعبه تولید میکنن و لیبل میزنن و دستگاه لیزر هم دارن، مارک میزنن روی قطعه. چینی درجه 3 و تبدیل به فرانسه کرد، یه مارک فرانسه زدن. جنس تقلب تو بازار چطوره؟ بیداد میکنه. از گمرک که میاد 20000 تا فله اومد. این 20000 تا، این 10000 تا، اینا کجا میره؟ اینا میخواد داخل چه جعبه‌ای قرار بگیره؟ همینطوری فله‌ای جنس بیکیفیت چینی بسته‌بندی نشده وارد میشه. بعد میاد در داخل بسته‌بندی میشه، روی ماشینای مردم نصب میشه و حداقلش اینه که خرج اضافه رو دست مردم میذاره اگر خسارت جانی به مردم وارد نکنه. جنس هم تو بازار 3000 تومان. ولی این آورده من 10000 تومان تو مارک اعزام به من میده. اینجا در صورتی که 2 تومان پولشه. جنس تقلبی تو بازار میشه پیدا کرد؟ پره. چقدر میخوای؟ این گوشه ها اندازه هم باشه. به اسم اصلی داده بوده؟ به اسم اصلیه. اعتماد نیست به هیچ جنسی، میبندی برای طرف میره بعد 2 روز دیگه میاد آقا مشکل داره. تحت مدیریت مدبرانه نظام مقدس اخلاق هم از جامعه رخت بربسته و حسابی نایاب شده. به هر حال زمینه این تقلب‌ها در کنترل مقدس اقلام وارداتی شکل میگیره. رئیس شعبه 51 تعزیرات حکومتی استان تهران درباره وقوع برخی تخلفات در حوزه واردات تجهیزات پزشکی گفته بخشی از تخلفات مربوط به ورود پروتز هاست، به گونه‌ای که بخشی از پروتز هایی که به نام تولیدات کشورهایی چون سوئیس، آمریکا و کانادا وارد کشور میشن در واقع همگی تولید کشور چین هستند. و شایان ذکری که ما به چین پناه بردیم تا از شر استکبار، یعنی همون سوئیس و کانادا و آمریکا که چینی‌ها محصولاتشون رو به جای اونا جا میزنن، در امان باشیم. و رئیس اتاق بازرگانی ایران و چین یکی از انقلابی ترین، معتقد ترین و ولایت مدارترین انسان‌های روی زمینه، آقای اسدالله عسکرولادی.
و خلاصه اینجوریه که چین رفیق شفیق نظام مقدسه. خدایی گفته این گونه از پروتز ها با نرخ چند برابر قیمت تمام شده به فروش میرسه. به عنوان مثال پروتز های زانو که قیمت تمام شده اونها 800,000 تومانه، 15 تا 18 میلیون تومان به بیماران فروخته میشه. و پروتز هم پرتغال نیستش که هر کسی بتونه وارد کنه. گفته شده در حوزه تجهیزات پزشکی میلیاردها دلار پول جابجا میشه، اما کسی متوجه این حوزه نیست. چرا؟ اتفاقا یه کسایی متوجهش هستن. خیلی هم متوجه هستن که یه وقت اون میلیاردها دلار رو با کس دیگه ای به اشتراک نگذارن. و اگر کس دیگه ای هم متوجهش بشه و بخواد از اون 1 میلیارد دلار یه چیزی بهش برسه، اساسا از خجالتش در میاد. حالا این وسط به مردم پروتز تقلبی فروخته میشه، با جان و مالشون بازی میشه. خب بشه، مهم نیستش که. مهم اینه که این مردم تنها مردمی هستن که در دنیا در برابر آمریکا و غرب ایستادن و مقاومت عاشوراییشون کمر استکبار شکونده. بعد 8م قیام سالار شهیدان عنصر مقاومته. در پی این هستند که فرهنگ مقاومت در قاموس انقلاب اسلامی نماند. میخوان شور حماسی شما مردم رو بگیرند. یکی دیگه از مصادیق توسعه کشور رو میشه در نظام آموزش و پرورش کشور جستجو کرد. تعمیر و بازسازی مدارس، لنگ بودجه، آموزش و پرورش در تکاپو. ما شاهد فرسودگی زودرس مدارس هستیم. این تراکم جای آب آره. موقعی که بارندگیه باعث میشه که رطوبت هم نبوده داخل کلاس. اینکه در واقع عمر مفید ساختمان‌های ما نسبت به استانداردهای بین‌المللی پایین‌تر. ما داشتیم تو برخی از ساختمان‌ها که عمر مفید به کمتر از نصف عمر واقعی هم کاهش پیدا کرده. یعنی از وقتی پای بر بچه‌های مخلص سپاه به ساخت و ساز و مخصوصا مناقصه‌های دولتی باز شده، عمر مفید همه چی کاهش پیدا کرده. از آسفالت جاده ها تا سقف مدرسه ها. بالاخره پول این ماشینای چند صد میلیون تومانی زیر پای بچه‌هاشون و ویلاهای چند میلیارد تومانی خودشون باید از یه جایی درآد دیگه. حتی به مدارس هم رحم نکردن. شاهد بودیم در سالهای اخیر که مواردی مدرسه آتیش گرفته به دلیل همین فرسودگی سیم‌ها. همین پریزی که در واقع سیم‌ها ازش زده بیرون میتونه مشکل ساز بشه. خطرات برق گرفتگی هم حتی ممکنه که ایجاد بکنه. یا مثلا لوله‌های آب ممکنه نشتی داشته باشه یا ترکیدگی داشته باشه. ما برای سال 94 انشالله اعتباری رو برای تعمیر و نگهداری مدارس در بودجه‌های آموزش و پرورش پیش بینی خواهیم کرد. انشالله پیش بینی خواهیم کرد. اینکه حالا چرا قبلا پیش بینی نشده بوده خودش یه بحث دیگه ایه. البته من فقط یک اشاره کوچیکی داشته باشم که بودجه سال 94 به دلیل کاهش قیمت نفت 30% منقبض شده. حالا امسال به هر حال رقم خیلی پایینتری هست، حدود 30% کاهش داره و ما باید بر مبنای شرایطی که الان ما هستیم بتونیم انشالله بودجه رو تهیه بکنیم و تدوین بکنیم. بودجه سال 1394 یک بودجه انضباطی خواهد بود. یعنی همون انقباضی خواهد بود که این بودجه انقباضی ممکنه روی بازسازی مدارس یا ساخت مدارس جدید یا حقوق معلمان اثر بگذاره، ولی روی چیزایی هستش که هیچ اثری نداره. مجموعه 21 جلدی آموزش مداحی رونمایی شد. این مجموعه توسط مؤسسه قدیم الاحسان و به همت حاج منصور ارزی منتشر شده. به فریاد علمای بزرگمون جوابگو باشیم. دوم این که فضای جامعه ما خواستار این مداحی و این فضائلگویی و خطشناسی و خط قرمز شناسی رو لازم می‌دونیم. مقام معظم رهبری حفظه الله تعالی قریب به این مضامین می‌فرماید مداحی یک هنر است که باید آموخته شود. البته اینی که آقای بزرگ حفظه الله تعالی فرمودن پولش از اون 95 میلیارد دلار سرمایه‌های شرکت‌های تحت نظر بیت ایشون نمیاد. پولش مستقیما از بودجه کشور تحت عنوان بودجه تبلیغات اسلامی میاد. برای همینه که 21 جلد کتاب برای آموزش مداحی چاپ میشه. یعنی مثلا اگر میخواستن دستورالعمل فرستادن موشک به کره ماه رو هم بنویسن 21 جلد نمیشد. یه مثال دیگه از نوع خرج شدن بودجه تبلیغات اسلامی.
پیر غلامان حسینی از سراسر جهان اسلام در خوزستان گرد هم آمدند تا نوا سر دهند که عاشق حسینند. استان گلستان، شهرستان رامیان. منم از استان بوشهر. I am Muhammad Awal Muhammad from Nigeria. امام حسین شخصیت بزرگ است. This ceremony is so very nice and very good. In your opinion, what's the message of this ceremony and Muharram? People of Malaysia they are not Shia but با یه غذا هتل مجانی اینجا هستش که میان هوف میخورن. گرد هم آوردن پیر غلامان حسینی از سراسر جهان اسلام مثل نیجریه، بنگلادش، اندونزی و مالزی و اینجور جاها. اصلا پیر غلامان یعنی چی؟ از مثالهای دیگه از این دست هم میشه به برگزاری مراسم مختلف عزاداری و پرپیمون در شهرهای مختلف اروپایی اشاره کرد. البته من قصد توهین و بی‌احترامی به عقاید کسی ندارم هرچند که همین عقاید به هیچ عقیده دیگه احترام نمیذارن و در مقابله با عقاید دیگه با اشد مجازات برخورد میکنن. من فقط دارم میگم چه پولهایی در چه جاهایی خرج میشه و در چه جاهایی خرج نمیشه. هر کس میتونه قضاوت خودشو داشته باشه. تصورش از عهده بنده و امثال بنده خارجه. و اما در هفته گذشته مدیر رسانه ملی هم تغییر کرد و آقای سرافراز با حکم آقای بزرگ در این سمت نصب شدند و به همین مناسبت مراسمی برگزار شد که 2 تن از همکاران من گزارشی از اون مراسم تهیه کردن که توجه شما رو به اون جلب می‌کنه. خانواده بزرگ صدا و سیما سه‌شنبه 20 آبان ماه سالن همایش‌ها را برگزید برای آیین نکوداشت 2 همکار بیرین. بریم آقایون منتظرن. آقا سردار. فردی بود به نام مهندس سرقامی که هنوز کسی نمی‌داند ایشان مهندس چه هستند. شاید مهندس سانسور. دیگر روز در روز انس با طبیعت سال 90 وقتی همکارانش را از طبقه 4 ساختمان شیشه‌ای دید با سینی داغ چای از همکاران فضای سبزش پذیرایی کرد و یک دوربین صدا و سیما اتفاقی آنجا بود تا این صحنه را ضبط کند. مرد طنازی بود حتی در این روزهای آخر خدمت و پاچه‌خواه. برای روی آنتن رفتن مختار تلاش‌های وافری داشت و برای روی آنتن نرفتن حوادث پس از انتخابات 88 تلاش وافرتری داشت. آن مهندس شوخ‌طبع و بسیار جدی در برخی اوقات اکنون مدیریت 10 سالش به اتمام رسید و امروز آخرین روزش در تلویزیون بود. فقط از مسئولیتی به مسئولیت دیگر نقل مکان می کنند. اصل بقای پاچه‌خواه. ما بدان مقصد عالی نتوانیم رسید هم مگر پیش نهد لطف شما گامی چند پر شود جیب شما از پاچه‌ای چند. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن جدا کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از شما و با تشکر از تلویزیون اندیشه. تا دیداری بعد، خدا نگهدار و شب و روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.